کشمش و تخم مرغ رو با هم مخلوط کن. از نتیجهش شگفت زده میشی. آموزش جذاب امروز رو اصلاً از دست ندین و با اکوکوک همراه باشید. 200 گرم کشمش بدون دانه رو خوب بشورین و خشک کنین. 4 عدد زرده تخم مرغ با گوشت کوب برقی میکس کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 1 پیمانه شیر اضافه کنید و هم بزنید. یک و 2/3 پیمانه آرد سفید، 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر با هم مخلوط کنید. حالا 4 عدد سفیده تخم مرغ رو با همزن برقی بزنین تا کف کنه. بعد 1 پیمانه شکر رو به تدریج اضافه کنید تا سفیده کاملا فرم بگیره و از ظرف جدا نشه. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. حالا سفیده رو کم کم به مواد کیک اضافه کنید و با لیسک یک دست کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. در آخر مواد رو داخل 2 تا قالب 20 سانتی که کفش کاغذ روغنی انداختین بریزین و به مدت نیم ساعت داخل فر از قبل گرم شده با درجه 180 بذارید تا پخته بشه. حالا کیک ها رو از قالب جدا کنید و به این صورت برش بزنید. وقتی کاملا سرد شد، لایه لایه وسط کیک ها خامه فرم گرفته و مغز گردو بریزین. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمونو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. و دور کیک رو هم با خامه بپوشونید و روش مغز گردو بریزید. بفرمایید این کیک کشمشی خوشمزه تقدیم به شما. حتما درستش کن، واقعا فوق‌العاده است. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.